تو این ویدیو خیلی خلاصه میخوام بگم که الگوی برنامه‌نویسی تابعی یا فانکشنال چیه، چطوری به وجود اومد، چه تأثیری بر معماری نرم افزار داشت و ما ازش چی یاد گرفتیم. بریم با هم ببینیم. خب تا اینجا من چی گفتم؟ تا اینجا من دو دسته مهم از پارادایم های برنامه نویسی رو توضیح دادم، برنامه نویسی ساخت‌یافته و شیگرا، و گفتم که هر کدومشون چه تأثیری داره در تحول معماری نرم افزار که جفتشون هم زیر شاخه پارادایم برنامه نویسی دستوری بودن. حالا میخوام یه دسته سوم رو مطرح کنم، برنامه نویسی کارکردی یا فانکشنال، که خودش گفتم قبلا که زیر دسته ای از برنامه نویسی های توصیفی هست. برنامه نویسی فانکشنال بر اساس کارای آلونزو چرچ تو 1930 روی لامدا کلکولوس شکل گرفته که میبینید که خیلی قبل از اینکه یک کامپیوتر دیجیتال در واقع به وجود بیاد این کارا شکل گرفته. آلونزو چرچ ریاضیدان بود، استاد دانشگاه پرینستون، و آلن تورینگ مشهور دانشجوی دکترای آلونزو چرچ بوده. اما برنامه نویسی فانکشنال چی میگه؟ برنامه نویسی فانکشنال ایده اصلیش اینه که ما متغیرهایی داشته باشیم که بعد از اینکه اولین انتساب رو انجام دادیم به متغیر دیگه تغییر نکنه. متغیری داشته باشیم که بعد از اینکه اولین انتساب رو به متغیرمون انجام دادیم دیگه تغییر نکنه. برای ماهایی که خود منم همینطوریم، بیشتر با پارادایم های برنامه نویسی دستوری کار کردیم و زیر شاخه هاش یکم تصور این که من برنامه‌ای بنویسم که همه متغیراش ثابت باشن سخته. و حالا مثال میزنم که بیشتر آشنا بشیم خودم و شما. بیاید برای چند لحظه قبل از اینکه من یه مثال بزنم که ببینیم که برنامه نویسی فانکشنال یا کارکردی چیه، بیاید برای چند لحظه فکر کنیم که خب وجود داره. خب وجود هم که داره. آره، اولین نمونه برنامه‌های در واقع کارکردی رو مکارتی استاد دانشگاه MIT تو سال 1958 نوشت که لیست بود و نمونه‌های دیگه‌ای هم که هست معرفی کردم قبلا. ولی بیاید فکر کنیم که خب ما یک مدل برنامه نویسی داریم که متغیراش قرار تغییر نکنن. چه دستاوردی داره این برای ما؟ اگه فکر کنید میبینید که ما توی کانکورنت پروگرامینگ، توی برنامه‌های همزمان و چند رشته‌ای مولتی ترد، برای مدیریت کردن شرایط دسترسی، شرایط رقابت دسترسی، ریس کاندیشن، خیلی مشکل داریم. چرا؟ مشکل اصلی کجاست؟ مشکل اصلی توی آپدیت ها و بروز رسانی های حافظمون هست دیگه. ما توی بروز رسانی های متغیرها که متغیرات توی حافظمون قرار دارن، توی همزمانی اینا مشکل داریم. مسائل مختلفی داریم. ریس کاندیشن داریم، یعنی دسترسی رقابت همزمانی داریم، قفل شدگی داریم یا ددلاک ها، و مشکلات عدیده ای، نمیدونم کش کوهرنسی داریم و مشکلات زیادی توی برنامه نویسی همزمان داریم که اینا همه مربوط به چیه؟ همه مربوط به اینه که ما همزمان میخوایم یک متغیری رو آپدیت کنیم یا بروز رسانی کنیم یا تغییر بدیم. اگه من فقط بخوام بخونم، یعنی اگر من توی برنامه‌های موازی که با هم دیگه دارن کار میکنن فقط من یک مموری رو بخونم، هیچ مشکلی ندارم. مشکل من سر آپدیت کردن به روز رسانی همزمان مموری یا متغیر هست. پس اگر من یه مدل برنامه نویسی داشته باشم که در این مدل برنامه نویسی متغیرهام نیاز به آپدیت شدن نداشته باشن، یعنی اصلا برنامه نویسی اجازه به من نمیده که متغیر رو آپدیت کنم، پس احتمالاً کلی از این مشکلات رفع میشه. یعنی من حالا یک پارادایم برنامه نویسی دارم
که هیچ کدوم از اون مشکلات کانکرنت پروگرامینگ رو نداره، هیچ کدوم از اون مشکلات عدیده برنامه نویسی همزمان رو نداره. اما یه مثال بزنم ببینیم که یه ایده‌ای داشته باشیم ببینیم که برنامه نویسی فانکشنال یعنی چی. خب برای اینکه یه حسی از الگوی برنامه نویسی فانکشنال داشته باشیم، من میخوام یکی دو تا مثال بزنم. فرض کنید میخوام یه مسئله خیلی ساده رو حل کنیم. مسئله چیه؟ مثلا میخوام اعداد 1 تا 10 رو به توان 2 برسونم و چاپشون کنم. ببینیم اگه با C بخوایم بنویسیم چه شکلی مینویسیم. با C یه همچین کاری میکنم. میگم که مثلا یک حلقه فور در نظر بگیر، یه متغیر x در نظر بگیر که از 0 تا موقعی که x کمتر از 10 یکی یکی بهش اضافه کن و لوپ بزن. تو هر لوپ بیا پرینت کن x ضرب در x رو. خیلی ساده. پس من یه متغیر دارم، متغیرم دفعه اول 0، دفعه 0 ضرب در 0 میشه 0، دفعه بعدی 1 ضرب در 1 1، دفعه سوم 2 تا 4 تا و الی آخر میره تا 9. پس x مقدارش یه متغیره و تغییر میکنه هر دفعه توی C. اما اگر همین برنامه رو بخوام با یه زبونی مثل کلوجر که زبون فانکشنال بنویسم، یکم قیافه کد تغییر میکنه. توی کلوجر بهتره همینطوری که میبینید یه سری کیورد داریم در واقع یا فانکشن داریم در واقع و بهتره که برم از داخلی ترین پرانتز ببینم که داره چه اتفاقی میفته. از داخلی ترین پرانتز که شروع کنم، اینجا رنج یک فانکشنه که به من یک لیست نامتناهی از اعداد میده. اما اگه فکر کنیم لیست نامتناهی که خب نامتناهی هم حافظه لازم داره، پس ما لیست نامتناهی تولید نمی کنیم. در واقع داریم لیزی ایوالویشن می کنیم یا ارزیابی تأخیری انجام میدیم. خب که تو زبان‌های دیگه هم هست و استفاده کردید احتمالاً از این خاصیت لیزی ایوالویشن. پس رنج به من یه لیست میده، لیست نامتناهی. بعد یک دستور دیگه دارم، یک کیورد دیگه دارم، مپ میاد میگه چی؟ میاد میگه هر چی اینجا گرفتی مپش کن به این عبارت. خب پس من یه لیست دارم که المان‌های این لیست هر چند تا بود تا بی‌نهایت باید مپ بشن به این چیه؟ یه تعریف فانکشنه. میگه چی؟ یه فانکشن x دارم که میشه این متغیر رو x رو ضرب در x کن به توان 2 برسون. پس در نهایت یعنی این عبارت هر عددی که من بهش بدم، هر عنصر لیست رو که بهش بدم توان 2 شو به من برمیگردونه. وقتی یه لیست نامتناهی بهش میدم، مپ یه لیست نامتناهی از توان 2 اون لیست اولی رو بهم میده. پس اگه دقت کنید هنوز هیچ متغیری عوض نشد. من یه لیست داشتم، حالا یه لیست جدید دارم که توان 2 اولیه. بعد چه اتفاقی میفته؟ بعد تیک میاد میگه 10 تاشو بردار. یعنی همه اون لیست نامتناهی رو نمیخوام، 10 تاشو میگه بردار. بعد چه دستوری اجرا میشه؟ بعد پرینت میگه خب حالا این تیک از این لیست نامتناهی توان 2 ها 10 تاشو برداشته، یه لیست کوچیک‌تر تولید کرده. پرینت میگه که این لیست رو چاپ کن و اون لیست چاپ میشه. اما فقط اگه از نظر مفهومی بخوایم بفهمیم چه اتفاقی میفته، هیچ لیست نامتناهی تولید نمیشه. فقط موقعی لیست المان‌هاش دونه دونه این مسیر رو طی میکنن که من میخوام در عمل پرینتش کنم. یعنی به نحوی برنامه نویسی فانکشنال هر داده رو، هر المان لیست رو که یک داده بوده از یک مسیری میگذرونه و یه سری عملیات روش انجام میده و در نهایت چاپش میکنه. یعنی یه دیتا فلو دارم که تو هر استپ یه تغییری روی این دیتا داره اتفاق میفته.
به طور مشابه خب این کلوزر، پس من هیچ متغیر اینجا نداشتم که بخواد تغییر بکنه و این برنامه رو نوشتم مشابه سیش همون کار رو انجام میده. اگر هسکلش رو نگاه کنیم چی؟ بازم بریم به داخلی ترین لوپ. داخلی ترین لوپ اینجاست، میگه یه لیست به من بده از 0 تا بی نهایت، یه لیست از 0 تا بی نهایت. بعد اگه این تعریف و پرانتز بعدی رو نگاه کنید، یه دیفینیشن کاملا ریاضیه. میگم چی؟ میگم x به توان 2 برسون به ازای x های از 0 تا بی نهایت. نگاه کنید تعریف رو چقدر زیباست، ریاضی نوشتم انگار. خب پس این چی به من میده؟ این یه لیست نامتناهی از اعداد بهم میده که توی این تیکه میام اینو به توان 2 میرسونم. پس حالا من یه لیست توان 2 نامتناهی خواهیم داشت و بعد 2 مرتبه تیک 10 تاشو بردار و 2 مرتبه پرینتشون کن و اینجا هم همون اتفاق میفته. یعنی من هیچ وقت یه لیست نامتناهی نخواهم داشت، بازم لیزی ایوالویشن اتفاق میفته و من در نهایت 10 تا عدد از این مسیر رد میشن، یعنی دیتای من از یک فلوی رد میشه، تو هر استپش یه عملیاتی روش انجام میشه و در نهایت میاد به خروجی و هیچ متغیری من ندارم که بخواد تغییر کنه. از نظر ذهنی این رفتاری که اینجا میکردیم که یه متغیر میگرفتیم متغیر رو عوض میکردیم، اینجا اتفاق نمیفته دیگه. یه لیست، یه دنباله از ورودی ها دارم، این دنباله داره میاد و من توی هر استپ یه کاری دارم روش انجام میدم. یه مثال خوب از این برنامه نویسی فانکشنال اکسله. همتون با اکسل کار کردید، همه با اکسل کار کردیم. اکسل خیلی مثال خوبیه. چرا؟ چون من تو اکسل هم یه سری اکسل یا اسپریدشیت، حالا هر اسپریدشیتی، گفتم اکسل، تو اسپریدشیت من یه خونه دارم، یه دیتایی توشه، بعد میام یه پروسه‌ای روش انجام میدم میره تو خونه جدید، یه پروسه دیگه میره تو خونه جدید، یه پروسه دیگه، یعنی یه دیتا فلو دارم که تو هر استپ یه عملیاتی روی اون دیتا انجام میدم. هیچ موقع بر نمیگردم اون خونه اولی رو 2 مرتبه تغییرش بدم، اون دیتای اولی رو 2 مرتبه تغییرش بدم. استپ استپ روی دادم تغییرات انجام میدم و میذارمش یه جای جدید هر دفعه. از نظر مفهومی برای که یکم با این مفهوم آشنا بشیم و کار کردیم هممون با اسپریدشیت ها، با مثل اکسل، اینجا هم همون اتفاق داره میفته. خب پس این یه مفهوم کلی که ببینیم که برنامه نویسی فانکشنال چیه در عمل، یعنی چه قیافه‌ای داره. این 2 تا از مشهورترین زبان‌های فانکشنال که من مقایسهش کردم با C. برنامه نویسی فانکشنال، یا اگه ترجمهش کنم تابعی یا کارکردی، یه سری ویژگی ها داره که این ویژگی ها رو میخوایم با هم دیگه مرور کنیم. اولین ویژگی زبان‌های فانکشنال، همونطور که قبلا هم گفتم تو اون ویدئوی اول این سری، جایی که در مورد انواع پارادایم ها صحبت می کردیم، هم با اون مثال پیتزا توضیح دادم، توصیفی هن. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما توصیف می کنیم که چی می خوایم. خیلی خط به خط به کامپیوتر دستور نمیدیم که چیکار کنه. پس توصیفی در مقابل دستوری یا امری، برنامه نویسی فانکشنال توصیفیه. توصیه میکنم حتما برگردید اون ویدئوی انواع پارادایم ها هم اگر ندیدید ببینید، خیلی مفیده. اما خاصیت دومی که زبانهای فانکشنال یا تابعی دارن چیه؟ خاصیت دوم اینه که ما توابع پیور فانکشن داریم یا توابع سره بهشون میگیم در فارسی، یعنی توابعی که اثر جانبی ندارن. یعنی چی؟ یعنی اینکه یه تابعی که صدا میزنی، کال کردن یا صدا زدن یه تابع باعث نمیشه که یه متغیر گلوبالی، یه متغیر عمومی جای دیگه‌ای تغییر کنه. این یک
گاهی وقتا این اتفاق میفته توی زبان‌های برنامه‌نویسی دستوری. گاهی وقتا ما یه تابعی رو صدا میزنیم یک کاری رو انجام بده و این میره یک متغیر گلوبالی رو تغییر میده، یعنی مینویسه روی اون. تو تعابع استره همچین اتفاقی نباید بیفته. پس دومین چیز این که استیت نباید داشته باشیم توی فانکشن ها تا فانکشن ها بشن فانکشن خالص یا سره. دیگه چی؟ دیگه عملیات ورودی خروجی نباید انجام بشه. در اثر صدا کردن یه فانکشن یه عملیات ورودی یا خروجی انجام بدی. مثلا اگه شما یه چیزی پرینت کنی، خب خروجی رفته دیگه، هر دفعه شما پرینت کنی یه اتفاق جدید میفته. یا اگه یه چیزی رو از کنسول یا یه جای دیگه بخونی، از سوکتی جای هر استریمی بخونی، اگه یه بار بخونی دفعه بعدی یه چیز دیگه میخونی، پس تغییر میکنه. پس هر مدل عملیات ورودی خروجی فانکشن ما رو از یا تابع ما رو از سره بودن یا خالص بودن در میاره. هیچ کدوم از اینا رو نباید داشته باشیم. پس هیچ استیتی نه گلوبال نه داخل فانکشن نباید تغییر کنه. عملیات ورودی خروجی نباید داشته باشیم. ذخیره سازی و بازیابی دیتا نباید داشته باشیم تا بشه فانکشن سره. شاید فکر کنید که من چه شکلی برنامه‌ای بنویسم که هیچ اثر ورودی خروجی هم حتی نداشته باشه. حالا اون بحث جدا. فعلا توابع سره توابعی هستن که اینطوری هن. یعنی هیچ اثر جانبی نداره. این دقیقاً میشه مشابه همون تعریفی که ما تو ریاضی از تابع یا فانکشن داریم. یه سری ورودی داره، یه خروجی داره. خروجیش همواره وابسته است به ورودی‌ها و نه هیچ چیز دیگه. یعنی هر دفعه که شما صداش کنی این تابع رو، یه ورودی خاص اگه بهش بدی، همواره یه خروجی خاص بهتون میده. این اگه فکر کنید تست کردن فانکشن های سره رو هم خیلی راحت تر میکنه دیگه، چون ما هیچ چیز جانبی نداریم. ورودی رو میدی، خروجی رو میگیری و بنابراین تست کردن توابع سره خیلی راحت تر میشه. در واقع ما با فراخوانی یه تابع سره انتظار داریم که هر دفعه من فراخونیش کردم با یه سری ورودی مشخص یک خروجی مشخص بگیرم و هیچ تغییر نیفته، اتفاق نیفته. و به این معنا ما میتونیم بگیم که خب پس من میتونم بیام موقعی که قراره یه فانکشن سره صدا زده بشه، فراخوانی بشه، به جای فراخوانی کردنش مقدارشو که قبلا صداش زدم و یه چیزی تولید کرده رو جایگزینش کنم. این کار حتما باید اتفاق بیفته. یعنی اگه شما توابع سره دارید، دقیقاً اینطوری باید بتونید خود فانکشن رو با خروجیش جایگزین کنید به ازای یه سری ورودی خاص، که این باعث میشه ما چی داشته باشیم؟ این که بتونیم فانکشن رو، فراخوانی فانکشن با یه سری مقدار ورودی رو با خروجی فانکشن، با جواب فانکشن جایگزین کنیم، باعث میشه که ما بتونیم یه ویژگی داشته باشیم توی برنامه نویسی فانکشنال یا تابعی که بهش میگیم به خاطر سپاری یا ممورایزیشن یا همون کش خودمون. که چی؟ که شما یه فانکشن رو با ورودیاش یه بار که صدا زدی، دفعه بعدی بتونی از اون خروجیش رو اگه یه جایی ذخیره کنی استفاده کنی. اینو از این خاصیت برای اپتیمایزیشن برنامه فانکشنال استفاده میکنن. خب پس این تیکه دوم خاصیت دوم برنامه نویسی فانکشنال. ویژگی بعدی زبان‌های تابعی یا کارکردی تغییرناپذیری متغیر هاست. البته من تو اول ویدیو گفتم که تغییرناپذیری مهمترین ویژگیشونه که خب درست نیست، اصلاحش کنم. یکی از مهمترین ویژگی هاست. تغییرناپذیری یعنی چی؟ یعنی اینکه من لحظه‌ای که متغیر رو ایجاد میکنم یه مقداری بهش انتساب میدم و دیگه همون فیکسه. هیچ موقع قرار نیست که مقدار یه متغیر تغییر کنه.
خب ممکنه فکر کنید که خب مثلا من یه متغیر گرفتم 5 و حالا میخوام 2 تا اضافه کنم بشه 7. چیکارش کنم؟ هیچی، باید یه متغیر جدید اضافه کنی. یه متغیر جدید 2 مرتبه تعریف کنی. مثلا آ رو گرفتی 5، حالا ب رو بگیری آی به علاوه 2 مرتبه یه متغیر جدید باید تعریف کنی. ممکنه فکر کنید که حالا اگه من یه ساختاری داشتم چی؟ توی زبانهای فانکشنال کلاس به اون معنای زبانهای مثلا آبجکت اورینتد نداریم به اون فرمت، ولی فرض کنیم مثلا یه مجموعه داده دارم، مثلشو بذاریم رکورد یا ساختار. اگه یه رکورد داده داشتم یا یه ساختار داده داشتم، یه قسمتشو خواستم عوض کنم چی؟ خب 2 مرتبه باید کپیش کنی. یعنی اگه خواستی یه تیکه از یک رکورد داده یا ساختار داده رو عوض کنی، 2 مرتبه باید اینو کپیش کنی، اون یه قسمت رو عوض کنی و بذاریش توی یه متغیر جدید. متغیرها قرار فیکس باشن، قرار نیست تغییر کنن. ممکنه فکر کنید که خب باشه متغیرها فیکس و ما کپی میکنیم. ساختمان داده ها چی؟ اگه من یه لیست داشتم، یه هش تیبل داشتم، یه تری داشتم، اونجا بخوام یه عضو اضافه کنم، این لیست من باید مثلا یه لیست دارم 10,000 تا هم 100,000 تا هم 1,000,000 تا عضو داره، میخوام یه متغیر اضافه کنم، باید کپی کنم؟ آره باید کپی کنیم و یه لیست جدید ایجاد میکنیم با 100,000 عضو به علاوه 1. ولی ممکنه فکر کنید که خب این خیلی غیر افیشنته، بهینه نیست 100,000 تا عضو داشتم کپیش کنم یه دونه دیگه میخوام اضافه کنم. اگه بخوایم اینطوری انجامش بدیم آره بهینه نیست، ولی زبانهای فانکشنال سیستم‌های راهکارهای اختراع کردن، ایجاد کردن که اینو یکم بهینش کنن. چجوری؟ با تکنیک‌های رفرنس دهی و تغییرهای موضعی. مثلا اگه من یه لیست دارم که 100,000 تاست، قسمت‌های مختلف اینو من رفرنس میدم، بعد که میخوام تو لیست 100,000 رو به اضافه یکی استفاده کنم، یعنی کپیش کنم، کلشو کپی نمی کنم، یه تیکای زیادیش رو رفرنس میدم. خب چون این قرار همیشه ثابت بمونه، اینجا میتونم بهش رفرنس بدم و فقط اون یه تیکه‌ایه که قرار تغییر کنه رو، یه قسمت کوچولویی از این لیست رو تغییرش بدم. حالا نمیخوام وارد این بحثمون این نیست که بریم ببینیم چه شکلی این کار در عمل انجام میشه که بهینه باشه، ولی تکنیکایی داره که باعث میشه که بهینه باشه. قطعاً یه ذره اوورلود داریم، یعنی مثل اون حالتی که شما تو برنامه‌نویسی دستوری راحت میری عضو عوض میکنی، خب اتفاق نمیفته چون داری از کپیش میکنی، ولی با تکنیکایی هزینه‌ش رو آوردن پایین. پس ساختمون دادمون هم باید کپی کنیم. در نهایت اینطوری فکر کنیم که ساختمون دادمون هم به ازای اضافه شدن یه عضو قرار کپی بشه. خب چی به دست میاریم با همه این کپی کاری ها و فیکس بودن متغیرها؟ مهمترین چیزی که به دست میاریم رقابت دسترسی از بین میره. یعنی اون ریس کاندیشن یا رقابت برای دسترسی به منابع که توی برنامه‌نویسی دستوری داشتیم و موقعی که می‌خواستیم یک کدی رو به صورت موازی مولتی ترد اجرا بکنیم دوچار دردسرمون میکرد و باید لاک میذاشتیم، نمیدونم کریتیکال سکشن تعریف میکردیم، ممکنه ددلاک اتفاق بیفته و اینا که ابتدای ویدیو هم گفتم. همه اینا با تغییر ناپذیری متغیرها از بین میره. اگه من متغیری نداشته باشم تغییرش بدم، همه این مشکلات از بین میره. ممکنه سوال بپرسیم که واقعا آیا ارزششو داره با این تعریفی که از توابع سره انجام دادیم که خب چقدر محدودیت روی تابع میذاره، و این تعریفی که از تغییر ناپذیری یا ایمیوتابیلیتی انجام دادیم، فکر کنیم که ارزششو داره اینطوری برنامه نویسیم؟ شاید خیلی به نظر سخت بیاد این مدلی برنامه نوشتن،
و باید بگم که اگه برگردیم اون اوایل یا مثلا اون ویدئویی که در راجع به برنامه‌نویسی ساخت‌یافته توضیح دادم، موقعی که دستور گوتو یا گوتو نماینده پرش‌های بیقاعده بود، یا بهتر بگم پرش‌های بیقاعده، پرش‌های بیقاعده رو که از برنامه‌نویسی حذف کردیم، خیلیا شاکی شدن که دست و بالمون انگار بسته است، دست و بالمون بسته شد، دیگه نمیتونیم به راحتی گذشته کد بنویسیم، دیگه نمیتونیم هر کاری خواستیم انجام بدیم. ولی در طول دهه‌ها دیدیم که نبودن پرش بیقاعده درست دست برنامه‌نویس رو بست، ولی کدای خاناتری درست کرد، خطاها رو کمتر کرد، قابلیت استدلال در مورد کارکرد و رفتار کد رو افزایش داد و در مجموع به نفعمون شد. اینجا هم همینه، یعنی ما دستمون درست قرار دستمون به ظاهر داره بسته میشه با یه سری قواعد سختگیرانه تر، ولی در عمل در دراز مدت به ما کمک خواهد کرد که کدهای بهتری بنویسیم. این خیلی از این محدودیت ها و این در واقع الگوهای برنامه نویسی فانکشنال تو زبان های دیگه هم اومده، داره استفاده میشه، مثل لامدا ها، مثل تغییر ناپذیری و اومده و توی زبان های دستوری هم در واقع قابلیت‌هاش ایجاد شده که ما بتونیم استفاده بکنیم و این مدل زبان‌ها هم دارن به مرور زمان مقبولیت بیشتری پیدا میکنن. یه مدل از این زبان‌ها رو اگه بخوام مثال بزنم، مثلا راسته که گرچه نه آبجکت اورینتد نه فانکشنال، ولی اومده ترکیبی از همه اینا رو فراهم کرده و داره به مرور مقبولیت بیشتری هم پیدا میکنه. اما ویژگی دیگه‌ای که در مورد برنامه نویسی تابعی یا کارکردی میخوام بهش بپردازم اینه که ما در این مدل برنامه نویسی با تابع همون جوری برخورد میکنیم که توی برنامه نویسی دستوری با مقادیر دیگه اون شکلی رفتار میکنیم. یعنی چی؟ یعنی این که ما توی برنامه نویسی دستوری میایم مثلا یه مقداری رو به متغیر نسبت میدیم، مقادیر رو پاس میدیم به توابع، مقادیر از تابع ریترن میکنن، یعنی به عنوان مقدار خروجی یه تابع میشه برشون گردوند. تو برنامه نویسی تابعی همین کار رو با توابع میکنیم، یعنی توابع رو میتونیم انتساب بدیم به متغیرها، میتونیم پاسشون بکنیم به توابع دیگه به عنوان مقدار ورودی و میتونن از توابع به عنوان مقدار خروجی برگردن. یعنی همون رفتاری رو که با مقادیر معمولی توی برنامه نویسی دستوری انجام میدیم، تو برنامه نویسی تابعی با توابع انجام میدیم. یک کاری مشابه مثلا فانکشن پوینترها توی سی ما با فانکشن پوینترها میتونستیم همین کار رو انجام بدیم، یعنی منتسب بدیم، انتسابش بدیم به متغیر، بفرستیمش تو تابع یا به عنوان مقدار خروجی یه تابع برگرده. یا لامدا فانکشن ها توی زبان‌های برنامه‌نویسی دستوری، در واقع لامدا فانکشن ها از زبان‌های تابعی اومدن توی زبان‌های دستوری که چه شکلیه که ما یه لامدا رو میتونیم به متغیر نسبت بدیم، میتونیم پاسش کنیم توی یه تابع یا میتونه به عنوان یه خروجی یه تابع برگرده. لامدا در واقع کپی کاریه که ما توی زبان‌های فانکشنال میتونستیم انجام بدیم که اومده وارد زبان‌های دستوری شده. پس این خاصیت زبان‌های فانکشنال یا تابعیه که ما با تابع به صورت سرباز خط مقدم رفتار میکنیم. تو انگلیسی میگن فرست کلاس سیتیزن، من ترجمهش کردم به فارسی سرباز خط مقدم. سرباز خط مقدم ما در برنامه نویسی تابعی یا کارکردی فانکشنال.
خاصیت دیگه ای که داره در همین زمینه فانکشن های مرتبه بالاترن. یعنی چی؟ یعنی اون فانکشنی که به عنوان ورودی میتونه یه فانکشن دیگر رو بپذیره بهش میگیم فانکشن مرتبه بالاتر. پس ما میتونیم همونطور که ما باید بتونیم فانکشن رو پاس بدیم، فانکشن دیگه هم باید اینو بتونه به عنوان ورودی بپذیره دیگه. این فانکشن میشه فانکشن مرتبه بالا یا هایر اوردر فانکشن. خب پس این خاصیت چهارمی از زبانهای برنامه‌نویسی تابعی یا کارکردی بود که من میخواستم بهش بپردازم. ولی اگه نگاه کنیم این ستای قبلی که نه، دکلراتیو که نه، این دوتای قبلی توابع سره و ایمیوتابیلیتی، تغییرناپذیری، یه جوری محدودیت بود برامون. ولی حالا در عوض این در واقع اینکه تابع رو به عنوان سرباز خط مقدم ازش استفاده بکنیم یه مدلی قدرته. اگه فکرشو بکنید ما میتونیم همون شکلی که مثلا توی ریاضی می نوشتیم یه تابع بنویسم، مثلا یک تابع h ممکنه یه تابع دیگه به عنوان ورودی بگیره f(x) یا g(x) و بعد رو اینا یه کاری انجام بده. همین شکلی میتونیم در برنامه نویسی تابعی یا فانکشنال به همین صورت برنامه بنویسیم. یعنی یه تابع بنویسیم که یه توابع دیگه ای رو به عنوان ورودی میگیره و روشون کار انجام میده. و اگه فکر کنید میبینید که چقدر قدرت به ما میده. یعنی اینکه ما چقدر میتونیم موجز و مختصر مفید برنامه نویسی کنیم با این قدرتی که این در واقع ویژگی زبانهای فانکشنال برامون فراهم میکنه.